بسیجیه میره دکتر، میگه دکتر این بچه‌های من دارن لاغری میمیرن، اصلا اشتها ندارن. میگه یه عمامه بذار سرشون مملکت رو میخورن. میگه از آخونده میپرسن که چرا این غواصای جمهوری اسلامی وقتی میخوان بپرن توی دریا از پشت میپرن. میگه خب اگر جلو بپرن میفتن تو قایق. یه عده آخون از قم با قطار میرن مشهد، وسط رو گشنه‌شون میشه مطابق معمول، پیشنهاد میکنن که بریم کوپه رستوران. همینجور که به طرف کوپه رستوران میرفتن یکی میگه همگی با هم اوردر ندین ها، من اول یه غذا سفارشی میگیرم میخورم، اگه مزهش خوب بود و سالم بود و اینا بعد شما غذا سفارش بدین. غذا رو تا میارن لقمه اولی که برمی‌داره قطار میره توی تونل، میگه نخورین من کور شدم.